درود و شادباش فراوان خدمت دوستان عزیزم. امیدوارم هر جای این دنیا که هستید حالتون عالی باشه. امروز اومدیم با همدیگه سری به بازار هفتگی شنبه بازار بزنیم. بازارهای هفتگی در شیراز یکی از جاذبه‌های فرهنگی و اقتصادی این شهره که جذابیت‌های خاص خودش رو داره. این بازاری که دارید میبینید هر هفته در روزهای شنبه برگزار میشه و به دلیل تنوع بالای محصولات و قیمت‌های مناسب بازاری محبوب برای خرید مردم هست. شما میتونید انواع میوه و سبزیجات تازه، محصولات کشاورزی، گل و گیاه و همچنین اقلام مختلف غذایی رو اینجا پیدا کنید. دوستان ممنون میشم برای حمایت و انرژی دادن به من حتما این کانال رو سابسکرایب و لایک کنید. آره هست. من لباسم مشکی نمیتونم. اونا رو ببین. شما خدا عزیزات نگه بده. خدا سلامتی بده. Yer زنگ
نه آفتابی ندارم. دنیا عراجی ها برس بابا بیبا حدود افرونی
35 زن اینا زن یخ‌تر بهش خورم
دوستان امیدوارم از دیدن ویدیو لذت کافی رو برده باشید. خوشحال میشم نظر و پیشنهاداتتون رو در قالب کامنت با ما در میون بذارید. تا ویدیو بعدی، خدایا رو نگهدارتون.